صبحتان بخیر و شادی باشد مادر جان. جانی مادر، جانی مادر، صبح تو هم سرشار نشاط باشد. مادر جان، من به کار می روم. از سحر دعای نیکتان را گیرم گفتم. آه جانی مادر، نور چشمم. بابا جان، امشب برایت شعری بنوشتم و نصیحت به فرزند عنوانش کردم. با چشم چار صبح را انتظاری کشیدم تا آن را برایت بخوانم. گوش و هوشم به شما مادر جان. میکنم بر تو نصیحت ای پسر جان، گوش دار. مادری پردیدت گوید سخنها، هوش دار. از برای تو کشیدم رنج ها ای نور چشم. خود نخوابیدم، تو را خوابانیده شبها در کنار گفتم مکتب رو آموز علم و معرفت تو به خلقت نفع بخشی چون درختی میوه دار. گفتم خوش فعل باشو کاردان و خاکسار تا که بین خلق عالم عمر یابی پایدار. بر کمال تو اکنون رفته در میدان حرب دشمن قتال خود را می نمایی تارمار. جهد کن غالب براو گیر نامی قهرمان. نام تو شهرت بیابد در جهان با افتخار. آه مادر جانم، مادر جان، این نصیحت های شما را من حلقه برگوش نموده شعار زندگی هم میکنم. عمرت دراز و راحت سفید بود پسرکم.